ای امام زمان مشکلات زیاد است، ای امام زمان بدبختی ها که است زیاد است. از گناه خو که ناله کنم، از دشمن ها که است ناله کنم، از بیراروی اجتماعی که است ناله کنم، از سستی و تنبلی و که ما حرکت کنم از او که است ما ناله کنم. از چی ناله کنم مگر یکی یا امام زمان تو مرا توفیق بده که ما حرکت کنم به طرف راه راست، تو مرا توفیق بده که ما به طرف شما بایم. ما درمانده هستم، ما زیر گرفتار روح نفس از خود گرفتار شدم، نفس مالی خود گرفتار شدم. مرا ماحول برده، مرا دنیا برده، مرا پیسه که است برده، مرا مادی گرایی که است برده به طرف دنیا برده، مرا آخرت را از ما گرفته، مرد غفلت که است گرفتار کرده. یا امام زمان تو دسته های از مور بگر، تو دسته های از مور بگر. در آخر زمان چاره بجز اینی است که مو سر را به سجده بیری در یک اتاق تنها، در یک اتاق کمره خالی که کس نباشه، زاری کنی که خدای در ازی آخر زمانی که ایمان مابین امام مانند ازی که قوغ بر دست خو بیلی، تو مرا مجذوبی از خود خو، تو مرا که است حفظ که است کنم. پروردگار عالم مو شما را توفیق بده که مو شما به طرف اهل بیت بایم، به طرف تزکیه نفس بایم، به طرف توسل به امام زمان و توسل به اهل بیت علیهم السلام. صحیح معنی که داستان هایی که در خدمت شما میگن ها حاجات گرفتن، مو حاجات گرفتن نمیتونیم درو، مو حاجات گرفتن نمیتونیم. قرضدار هستم، قرض مرا ختم کو، لیکن در یک کنجی کهنه ذهن از ما میسته که فلان حاجی باید مسئله از مرا حل کنه. نه زنی من باید از سر تا پا باید خود خورا از اینا حاجت خو بخیر توسل کنیم.